سلام، من رضا هستم و اینجا نرم افزارهای شهرسازی و معماری رو بهتون آموزش میدم. توی چنل من میتونید آموزش‌های مختلف از نرم افزارهای مختلف مثل توین موشن، اسکچاپ، سیتی انجین، GIS، ایلاستریتر و بسیاری از نرم افزارهای کاربردی دیگر رو کاملا به صورت پروژه محور یاد بگیرید. به چنل من سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بیشتر رو از دست ندید. توی این آموزش میخوایم ببینیم که چطور میشه فقط با داشتن یک عکس از سایت پلانمون به عکس‌های سه‌بعدی و ویدیوهای جذابی برسیم. توی این آموزش من بدون استفاده از هوش مصنوعی و با استفاده از دو نرم افزار سیتی انجین و توین موشن این پروسه رو انجام میدم. در طول این آموزش میتونید با ابزارها و قابلیت‌های کاربردی مختلف این دو نرم افزار آشنا بشین و البته از اونها توی پروژه‌های مختلفتون هم استفاده کنید. این آموزش شامل دو پارت میشه. توی پارت اول پروسه انجام کار توی نرم افزار سیتی انجین هست و پارت دوم پروسه انجام کار توی نرم افزار توین موشن. با من همراه باشین. خب به عنوان مثال من فقط یک عکس از این فضای سبز دارم و میخوام این رو تبدیل به یک طرح سه‌بعدی کنم. برای این کار وارد نرم افزار سیتی انجین میشم، از قسمت نیو پراجکت گزینه نیو و بعد گزینه سیتی انجین سین رو انتخاب میکنم. در نرم افزار سیتی انجین نیاز هست که برای هر پروژه یک صحنه جدید رو ایجاد کرد. اینجا برای این پروژه اسم دلخواه رو انتخاب میکنم و در نهایت گزینه فینیش رو میزنم. خب صحنه جدید در سیتی انجین ایجاد شد. همونطور که میبینید این صحنه در زیر فولدر سین هم نشون داده میشه. هر کدوم از این زیر فولدرها ماهیت خاص خودشونو دارن. توی این پروژه ما با زیر فولدر مپس کار داریم. این زیر فولدر محل ذخیره سازی تصاویری با فرمت TIF، JPEG یا PNG هستن. برای اینکه عکس مورد نظر رو وارد پروژه کنیم کافی از عکسمون یک کپی بگیریم و در زیر فولدر مپس پیستش کنیم. میبینیم که عکس اینجا ظاهر میشه. برای اینکه این عکس رو بیاریم داخل فضای طراحی از قسمت لایر گزینه نیو مپ لایر رو انتخاب میکنیم. اینجا میبینیم که مپ لایرها 5 رو هستن. هر وقت بخوایم از یک عکس استفاده کنیم گزینه تکسچر رو انتخاب میکنیم. بقیه این گزینه‌ها برای موارد دیگه استفاده میشن که توی ویدیوی جداگانه‌ای در موردشون صحبت میکنم. بنابراین اینجا گزینه تکسچر رو انتخاب و کلیک میکنیم. از قسمت تکسچر فایل مسیر عکس رو از زیر فولدرها مشخص میکنیم و گزینه اوپن رو خواهیم زد. چون عکس مختصات جغرافیایی نداره لازم نیست که پروجکشن سیستم رو تنظیم کنیم و اوکی رو میزنیم و در نهایت گزینه فینیش. خب عکس روی صفحه ظاهر شد. از قسمت لایر میتونیم اسم لایه رو عوض کنیم. به این صورت با دبل کلیک کردن روی این گزینه میتونیم اسم لایه رو عوض کنیم. توی این مورد تناسبات عکس درست هستن. نکته مهم اینه که اگه عکستون اندازه های نامتناسبی داشت از قسمت اینسپکتور با غیر فعال کردن این قفل میتونیم اندازه های عکس رو تغییر بدیم تا تصویر و ابعاد تصویر متناسب تری رو داشته باشیم. حالا از قسمت شیپس گزینه پولیگون کرییشن شیپ رو انتخاب میکنیم و کافیه با استفاده از این ابزار تمام اجزایی که در داخل عکس هستن رو مشخص کنیم. به عنوان مثال من تمام فضاهای سبزی که وجود دارن رو با این ابزار میتونم مشخص کنم به این صورت. جاهایی که کرب وجود داره رو میشه با زدن کلید A و نگه داشتن کلید کنترل و با استفاده از اسکرول موس خط رو به صورت آرک رسم کرد. به همین صورت که میبینید توی تصویر این کرب ایجاد میشه و دوباره اگر کلید A رو بزنیم این دستور غیر فعال میشه و میتونیم لاین مستقیم رو رسم کنیم.
خب میبینید که محدوده این فضای سبز ایجاد شد. برای تمام فضای سبز، مسیرهای پیاده و دریاچه‌ای که وجود داره به همین شکل باید این محدوده ها مشخص بشن. برای اینکه تایم ویدیو زیاد طولانی نشه من این قسمت رو اسکیپ میکنم. خب همه فضای سبز مشخص شدن. اینجا اسم لایه رو تغییر میدم به لایه فضای سبز و درختان. دقیقاً به همین صورت محدوده برای تمام فضای دیگه مثل دریاچه و مسیرهای پیاده رو هم مشخص میکنم. حتما لایه هایی که کاری باهاشون ندارید رو قفل کنید و شروع میکنم به رسم محدوده دریاچه. برای اینکه لایه بندی درست باشه و بعداً بتونیم متریال ها رو به صورت جداگانه به فضاها بدیم نیازه که قسمت های مختلف توی لایه های مختلف باشن. لایه آب یا دریاچه هم ایجاد شد و در نهایت میریم سراغ مسیرها که دقیقاً مثل فضای قبل ایجاد میشن و در لایه جداگانه ای قرار میگیرن. مسیرها هم ایجاد شدن. اگه بخوایم هر چند مسیر به عنوان یک پلیگان شناخته بشن نیازه که اونها رو هم با هم انتخاب کنیم و از قسمت شیپ گزینه کامباین شیپ رو بزنیم. این کار هم انجام بدیم تا طرح منسجم تری رو داشته باشیم. خب همه ترسیمات انجام شد. حالا نیاز هست که به فضاهای مختلف این طرح متریال بدیم. حتی متریال رنگ هم کافیه. چرا باید متریال بدیم؟ چون در نرم افزار تو این موشن بتونیم به راحتی متریال های با کیفیت رو وارد طراحی کنیم و تو این موشن بتونه فضاهای مختلف پروژه رو از هم دیگه متمایز کنه. بنابراین حتما باید متریال لی در سیتی انجین انجام بشه. سیتی انجین بر مبنای کدنویسی هستش. توی این نرم افزار یک سری کدهای آماده وجود داره که میتونیم ازشون استفاده کنیم. در غیر این صورت کد لازم رو باید خودمون ایجاد کنیم. اگه بخوایم از کدهای آماده استفاده کنیم باید از قسمت ازریلیف از زیر فولدر رولز و بعد زیر فولدر پلنت یک کد آماده برای درختان و فضای سبز درگ و دراپ کنیم داخل محدوده فضای سبز. از قسمت اینسپکتور هم میشه تراکم درخت‌ها رو تغییر داد. برای قسمت آبی یا دریاچه میخوایم یک متریال آبی رنگ ایجاد کنیم. برای ایجاد کد رنگ آبی باید در زیر فولدری که پروژه توی اون قرار داره روی زیر فولدر رول کلیک راست کنیم و گزینه نیو CGK رول فایل رو بزنیم. یک اسم واسش انتخاب میکنیم و فینیش رو میزنیم. این قسمتی است که کدنویسی در سیتی انجین در داخلش نوشته میشه. برای متریال رنگ آبی این کد دستوری که میتونید هم از توی کپشن کپی کنیدش رو مینویسیم و کنترل سیو رو میزنیم. بعد از سیو این کد در زیر فولدر مربوطه ظاهر میشه و با درگ و دراپ کردن به داخل محدوده آب یا دریاچه تر این متریال بهش داده میشه.
دقیقاً با همین روش کد دستوری برای رنگ مسیر پیاده رو هم ایجاد می‌کنیم تا فقط یک متریال به این مسیرها داده بشن که در توین موشن بشه با کیفیت بهتری بهشون متریال بهتری رو نسبت داد. و حالا متریال دهی انجام شده و باید از پروژه برای وارد کردن به نرم افزار توین موشن خروجی گرفته بشه. برای این کار لایه ها رو از حالت قفل خارج میکنیم، همه رو انتخاب میکنیم، از قسمت فایل اکسپورت مدل رو میزنیم. اینجا هم میتونید فرمت اتودسک FBX رو انتخاب کنید، هم آنریل انجین. من آنریل انجین رو میزنم. اسم فایل و پوشه محل ذخیره سازی فایل رو انتخاب میکنیم. از قسمت جیومتری ستینگ گزینه سنتر رو میزنیم تا مختصات جغرافیایی پروژه درست سر جای خودشون قرار بگیرن. و نکته مهم این گزینه است که نشون میده نرم افزارهای سیتی انجین و توین موشن چقدر با هم دیگه مچ هستن. حتما باید این تیک زده بشه و فینیش رو میزنیم. خب کار ما با نرم افزار سیتی انجین تمومه. ادامه کار در نرم افزار توین موشن رو توی پارت دوم از این آموزش میتونید ببینید.